سلام رفقای من، حالتون چطوره؟ من هستم تیریه چه هستم و به یه ویدیو جدید خوش اومدید. توی ویدیو قرار با هم دیگه بریم دوبله‌های سمی و خنده‌دار رو با هم دیگه ببینیم. قبل از هر چیز بذار بهتون بگم که یه هدفون یا یه هندزفری تو گوشتون بذارید یا این ویدیو رو تنها و دور از دسترس خانواده این ویدیو رو ببینید. بهتون این تضمین رو نمیدم که بعد از دیدن این ویدیو تو خونه بمونید یا از خونه بیرون بشید. بدون هیچ معطلی میریم سراغ ادامه ویدیو. کو کامنت و ساب و زنگولم که فراموشتون نشه. وسطای ویدیو الان نمیخواد بزن بریم. کتاب مخصوص حیوانات زنکاسه. ای کیرم تو بشو برای غذای 4 تا آدم ننه هرمله هر رو باید سرکله بزنی. خدا چی زیر لب میگی؟ هیچی والا دا به جون فامیلوی درجه 1 تون دارم میکنم. خدا خیرت بده. این کیکی که نمالیدی به کیرت من از اطمینان من اینم پاک بکنم. نه بابا یعنی پسرا میکن همینقدر آدم خورکسته. تو جمع پسرا وقتی یه خوردنی میدی دست هم دیگه. چیکار کردی مادر رنگردی؟ کوراتین کردم. افتول کیجا رو ببین چه کرده، خوشگل کیجا رو ببین چه کرده، رنگ موهاشو ببین چه قشنگه. بخون نکن. عجب آهنگه. جیب شابجو کودتاگا جیب شابجو. او دکتر من اصلا دیگه یک مجره تا خودم نمیبینم. آخرین باری که همون بودی که بود پسر؟ همین 2-3 ساعت پیش. هر سه چند دقیقه تو همومی. چند دقیقه که بعضی وقتی یکی 2 ساعت میمونه. پسر جان به خودت رحم نمیکنه پول آب رحم کن. روزای سخت نبودن با تو خلای امید و تجربه کردم. داغ دلم که بی تو تازه میشد. هم نفسم شد سایه سردم. دهنت سرویس بهداشتی چون بو میده. یه سکس دهان به دهان 69 پوزیشنمون نشه. حداقل ما تو درت کن اینجوری اپوش بکشم تو بگی آو من میگم زام میبینم داداشت نیست لال شدی کونی. میمون حروم زاده تو حلال زاده ای. بیا به هم دروغ بگی مرد. یه شایعه ای هم تو محل پیچیده میگن بچگی تو رو که اشیر گرفتن یه راست دادنت زیر کیر. نکن برو ور. یا چند دست میزنم. خب چند دست نکن پای من دست نکن. دست میزنم چجوری میشه اصلا؟ کاری نکن دیگه یه جوری میشم نکن. زیاد میشی؟ پس خاک سر بیدم بد کن که به من میگه بچه تو خود بد. برات آشپزی بذارم لذتش ببری. آشپزی نمیخوام. سوپر نداری؟ نه سوپر بذار. سوپر جغ شهوت لذت. این کلی بازی در نمیذارم. کو مردی با کیر بزرگ سرچ کن. خوبی هستی په. نه آمو برای چی حرف میزنی؟ ما حرفه‌ای‌ترین تیم شنیون ایران هستیم. لطفاً بیان آموزش چشاشو ببین داداش فشار میاد. نمیدونم چجوری کار میکنم. مشتری درد میکشه. زیارقمونم ولش کلاشی تو خودت مزه عرق جمع خیلی هست. یه حیوان خانگی. برو کیر تو کاسای خونت. کیر تو چوچولت. پایین خارکاسه پایین نمیاد. سرت میذارم لوی پاما. سرشی بذار لوی پا. بذارم شو مزه بزنیم. کیر تو کست زن هرزت سرشی بذار برای مزه. حیف ناموس. حیف کاندوم لیمویی بود که بابات استفاده نکرد. آی آخرش خیلی خوب تمامش کرد. بودی بیا دیگه لحظه اوه ببخشید دوسته نداری دیگه. چه زوری داشت. دمپایید اینجا ببگی یکم مرد کنه من کنم ور. چه گویی موقع بخوایی مثلا؟ نجا رومون توی هم باز بشه. نجا رومون توی هم باز بشه. بجا احترام حفظ بشه. بجا احترام حفظ بشه. بجا احترام حفظ بشه. مشالله قده گل داره. نوشاد داره معلوم. نمیدونم قد گیرا باشه. همین دوکان بگی خوشکم نمیده. هی چیه؟ بله دردت نمیاد؟ گیرایی گیرایی نه نیست درد اینجور چه میگونه؟ من گفتم بیام ببینم گیرایی گیخوش سگی. دوباره سگو میگی. 2 سگ حشر با هم بریم تریسام. ها؟ رو راست باشیم با هم. آره یا نه؟ تو چی؟ سفیدی میفیدی؟ نظرتون رو راجع به 50-50 لاپا میخواستم بدونم. هی تو قهوه‌ای مادر قهوه‌ای. میگن نقطه جی سگا تو باستنشونه. برای لذت بیشتر بذار برام تو چونت. مرد بشین کس قصد گاز بگیرم. نه دست به دیوار. هورنی با شدم میکنمت کنترل مدفوع از دست بدی. سکس کثیف. بیا
ببخشید من کنترل خودم از دست داده بودم. بیا رفاقت بریزیم با هم. نه بابا برای همه پیش میاد، اب نداره. جدی گوشاتو بخورم لذتش ببری ها. گوشاتو بخورم گردن توش کنم خارکسه. سینات کجا؟ سینات کجا؟ وقتی زیادی به دوست پسرت میخندی. این میگی ناز خیلی نازی ناز این چه کاری بود؟ خوشمزه مخیر چی کار کردی؟ من نمزار خریدم میگشم یه دونه ناز به هم نگفتی الان جلجلک نازه. ماشین چی؟ هیچی نشد. نه ماشین چی کار وقتی با ماشین تصادف میکنی ریاکشن شوهرت داشتیم میرفتیم فوتبال تندرستی؟ مهرسا گفتش که دلستر بخری دلستر خب کنار یه سوپرمارکت ایست کردم خب مهرسا در این برا باز کرد شلمغز قصه داری تعریف میکنی؟ هیچی ماشین داشت رد میشید صابون بده. اون ماشین چی بود؟ کامیون 18 چرخ. خب حالا ماشین من کجا؟ زنگ زدیم جرس اخیر بود تعمیر 18 چرخ ماشین منو لگن بابا دیوار. آخ نمیدونی چقدر سخته هر روز برای یک قرون 2000 این چوپون کچل خارکسه یک آهن دقیقا صدا بهش میاد. به شخ بزن. آخ شیر به چونه پشمالوی یا خدا کی هستی؟ با شما نبودم. آخ نمیدونی چه نزد. سخته من فکر کردم الان با شاخ میره تو کونش. هر روز جلوی چشمات سینه زنت فشار بدن. آخ نمیدونی تو چه سرگشته و حیرونی. چرا خب آخ نمیدونی میگم کی گفتی برای من نگفتم کی میگم من نگفتم نزنه کی خوردم بیجم بخش گوشین بازه درد بد میگونی میگه نزن اینو نزن اینو نزن. آره میگونم کی من نمیشه بخوام آره میگم تو تو گردن زبونو کاشت ماشین اینجا انجیل لوره بریم برش یه دونه انجیل بکه چیکار کردی انگوس کم چیشیه چیشی انگوس تو خوری بچه پرو بری حالا غذا آوردم نونی مخصوص خروسای کونی برنجیه که میخواستم قافیه ست چه بی قهر نکن تو را به ناموس میخواستم قافیه‌اش ست بشه. این کبودیو چیه؟ کدوم؟ ای کیر تو کاکال کجه تو هم دوست دختر داری؟ نه ومپایریه برای خودش نصف خونت مکیده قشنگ بسچر نگو میمون بیارش تا چالش رو تو چالخونه چالداران بزنیم برای یه پرس غذا. اینجوری داری غذا میخوری؟ به خود این رفیقم رفت دستشوی من جاشو برش نگه داشتم تو گفتی جه رفت دیگه اشکال نداره این موز فدای آی رفیق جاشو نگه داشته واسه رفیقش. خودم میدم آقای لاشی برم برای چیز غار ریختی رو فرش. ای میز مردم باغ اجاره. خارکس گردن تو بوش کنم وقتی تو باغ دعوت میشه. میز مردم میز مردم بکنه ننت پنچرگی چه گویی خوردی؟ طبق عادت بود ببخشید. آکوس کدوم جنده ای در اومدی ها؟ من سول طلبم ولی جنگ بلد. مرد با شیطان منتر پاسم منتر وقتی رگبار میبندی به شیطان شور تو تاخ تر پاسم تو باش خدایی دیوونه هست. دیوونه نیست دیوونن اونایی که میرن سنگ میزنن. مهران زید چوچول سیاهه او دست خیابونه. آبرم که تو چون سگ بیدر گوشم بگو. میگم زید چوچول سیاهو که آوردیمش خونه میگم من به غریبه ها دست نمیدم و من تا دست داد او دست خیابونه. بیا ما در قهبه آبرومونو نبر اگه بفهمن ایرو کردیم یه شهری توف داری کونمون نمیندازه. بدن خوبی داشت ولی میگم داشت بو ماهی چنگو. مهران زید ای خیلی خوبه این پسره. عادی بس و طبیعی نشین بدین چه خبر؟ نفهمه چه خنده بستی میکنین چه لبخندی میزنه ای جان تو زنم گفتیز من پدرتم ناموسه دارک شد. ما چند ساله با هم زندگی میکنیم؟ ما 10 سال. خب ما تو این 10 سال هر غذایی بگی با هم خوردیم همه جا با هم بودیم 500 بار فقط لوبیا پته خوردیم تو تاله چیری پیش من یه بار گوز ندادی؟ چی؟ نه بیا بگو حتی اگه چه سام داده باشی باید بو داشته باشی چرا آخه احمد چیه؟ احمد و چیه کوف بگو کله منو خراب نکنی احمدو بابا تو پشت اون کشی برش به من زنگ چه بزن کشی میده خودشو. بهش زنگ نزنی احمدو گی بخور بگو گی خوردم گی خوردی نه تو گی خوردی تو گی خوردی دیگه بابا بگو من گی خوردم بابا تو گی من میگم راست میگه. من از خیر نکن بگو گی خوردی تو گی خوردی نه تو گی خوردی من میگم تو گی خوردی باشی کتم کنترل بده چه میزنی بچه رو؟ نزدم که الان زدی من دیدم کنترل خواستم کنترل میده دیگه واسه چی میزنیش؟ بده میده واسه چی میزنی گیج مگه؟ بده دیگه میده دیگه من واسه چی میده بچه؟ آقا نگو چیکاره میکنی؟ موزیک آبوزی کنی از دریا آب متنفرن نها کن چه مقاومتی میکنن. آقا من نمیخوام بازی کنم. میگن تشی جان تو این همه تقداری مادر تو چجوری زدی؟ تو بوده باتی کدو دور کردم دیگه بوده باتی کدو نمیاد
خب مرسی که تا اینجا ویدیو تماشا کردید. اگه دوست داشتید حتما دکمه لایک رو بزنید، حتما بزنید. اگه دوستان من حتما دکمه لایک رو بزنید، کامنت حتما بذارید و اگه منو برای اولین بار می‌بینی حتما دکمه سابسکرایب بزن و اون زنگوله هم بزن. تا ویدیو بعدی خدا نگهدار.